28 مای در شهر دوشنبه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قواهای مسلح مملکت محترم امامعلی رحمان با رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی گیمنز حربی به نام وارثان کوروش کبیر قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان را در وضعیت تنتنوی مورد استفاده قرار دادند. یک به یک نورسو نوجوانی وطن، هم دل و هم تن و هم روانی وطن، کیست فردا اگر نه من و نه توی پاسبانی وطن، قهرمانی وطن. روستا چون رستمی پهلوانت شوم، چون سیاوش فری آستانت شوم، شیرکی جانثار زمانت شوم، پاسدارت وطن پاسبانت شوم. نصرتی هر درو خاندانت منم، پیکی آزادی ای آستانت منم، فیضی خورشیدی ای آسمانت منم، بغری فردای تو ارمغانت منم. پاکت وطن رهنمای من است، فیض آزادیت در هوای من است، پیشوایت وطن پیشوای من است. نورسو نوجوان با توی ای وطن، نورسو نوجوان با توی ای وطن، روحی دور رو زمان با توی ای وطن. مهری ما در بدیل، عشق تو در وجود، سربلندی جهان با توی ای وطن با توی ای وطن. بینای گیمنز حربی به نام وارثان کوروش کبیر قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان از 3 کارپوس دوآشیانه عبارت بوده در مساحت 1360 متر مربع قامت افروخته است و دارای صنفخانه‌های و کتابخانه برهوا و خوابگاه‌های زمانوی میباشد. پرزیدنت مملکت سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نخست از خوابگاه‌های خوانندگان گیمنز دیدن نموده با شرایط استراحت و فراغت تعلیم گیرندگان از نزدیک شناس شدند. برای تعلیم گیرندگان این مؤسسه تعلیمی که اکثریت از شهر نویه‌های دوردست مملکت میباشند با دستور به واسطه سرفرمانده عالی قواهای مسلح مملکت محترم امامعلی رحمان در گیمنز 8 خوابگاه با شرایط معاصر و زمانوی بنیاد کرده شده است. ذکر گردید که در گیمنز حربی به نام وارثان کوروش کبیر قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان همساله تا 100 نفر بعد ختم صنف نو به تعلیم فرا گرفته میشوند و بیشتر خوانندگان این درگاه علم و معرفت را نفران نیم یتیم و یتیمان کل تشکیل می‌دهد. آموزش در این گیمنز اساساً با زبان تاجیکی براه مانده شده است و با تعلیم و تربیت خوانندگان 14 نفر آموزگار غیر نظامی نیز از فن‌های گوناگون درس می‌گوید. من میناداری خود را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میرسانم که برای ما جوانان همین خیل مکتب نوی زمانوی را ساخته به استفاده دادند و من همچون یک خواننده همین مکتب قول میدهم که به وطن خود تاجیکستان عزیز خدمت نمایم و اینچنین گفتنیم تا که باشیم افتخار تو وطن، تا که باشیم نامدار تو وطن، تا که با ناموس و با ارمان دل، تا که خوابیم در مزار تو وطن. البته من همچون یک زنی نظامی، همچون یک آموزگار، یک تربیتگر، یک راهبر خیلی مسئولیت بزرگ رو بر دوش دارم، زیرا تقدیری نسل نورست، تقدیری جوانان در دست تربیتگر است، در دست استاد است و هر یکی ما کوشش به خرج میدیم تا که در آینده تعلیم گیرندگانی که در گیمنازیای حربی ما تحصیل میکنند موقع خود رو در جامعه پیدا کرده توانند. قریب که با برنامه مکتب‌های میانه شباهت دارد برنامه تعلیمی ما و بعداً این سمت فن‌های حربی نیز داخل کرده شده است و ما کوشش میکنیم تا که روحیه وطن دوستی، خویشتن شناسی تعلیم گیرندگان رو تربیت کنیم.
ضمن شناسایی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با شرایط مجلسگاه گیمنازیای حربی اطلاع داده شد که آن برای 70 جای نشست ساخته شده است و برای برگزاری جمع آمد و چاره‌بینی‌های گوناگون داخلی خیلی موافق و مناسب میباشد. در گیمنازیا برای آگاهی بیشتر پیدا کردن خوانندگان از تاریخ پرغناوت ملت تاجیک و فداکاری‌های فرزندان فرزانه وطن در راه حفظ مرز و بوم اجدادی و ارزش‌های ملی، آثارخانه نیز ساخته شده است که در آن یادگاری‌های تاریخی، اثرهای پرارزش، عکس‌های نادر از حیات کودکی، نورسی و جوانی سرفرمانده عالی قواهای مسلح مملکت محترم امام علی رحمان گردآوری گردیده است. گیمنازیای حربی وارثان کوروش کبیر قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان دارای صنفخانه‌های لنگافانی، آموزش زبان‌های انگلیسی و خطایی، ترکی و روسی بوده خوانندگان امکان دارند که نازکی‌های این زبان‌های خارجی را از استادان با تجربه خود از بر نمایند. ما یتیمان نیستیم، بس که پدر داریم ما، سروری بس مهربانی معتبر داریم ما، به کس و بیچاره و ناچار هرگز نیستیم، پیشوا داریم یعنی چاره‌گر داریم ما. جناب عالی، من با خانم زیارتشاه دست پرور مکتب اینترنت کودکان بی‌پرستاری سرچشمه ناحیه شمس‌دین شاهین باشم. من با تقاضای تقدیر در خردسالی از پدر و مادر محروم شدم، ولی مهر و شفقت پدرانه شما هیچگاه نمیگذارد که ما یتیمان خود را به کس و به پناه حس کنیم. در جواب غمخوری‌های پدرانه شما من می‌خواهم که در آینده افسر قشون‌های سرحدی شده مرز و بوم وطن عزیزم را صادقانه حفظ نمایم. تحصیل در گیمنازیای حربی 2 سال معین گردیده ختم کنندگان امکان دارند که در اساس شرطنامه دو طرفه در سمت آماده نمودن متخصصان سرحدی تحصیل من بعد را در دانشکده‌های عالی حربی داخل و خارج از جمله فدراسیون روسیه، جمهوری مردمی چین، جمهوری قزاقستان، جمهوری آذربایجان و دیگر کشورها ادامه دهند. اطلاع داده شد که برای تحصیل کنندگان اعلاخوان در این گیمنازیا در سمت انتخاب کشور آینده با مقصد ادامه دادن تحصیل امتیازها نیز پیش بینی گردیده است. در گیمنازیای حربی وارثان کوروش کبیر قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان همچنین برای خوانندگان کتابخانه برهوا مهیا کرده شده است که تعلیم گیرندگان می توانند از ادبیات گوناگون مضمون آن به طور واسع استفاده کنند. جناب عالی، برای تأسیس چنین مکتب نظامی ما نورسان و جوانان از اقدام و تشبث پدران شما میnnتدار و سپاسگزاریم و شما با شرفانه وعده می‌دهیم که در آینده همچون افسران قشون‌های سرحدی کشور مرز و بوم وطن عزیزمان را صادقانه پاسبانی خواهیم کرد. گیمنازیای حربی در جمهوری ما این باری نخست است که افتتاح می‌یابد و این بیشتر دستگیری برای فرزندان برای یتیمان و نیم یتیمان است. البته ما اقدامی سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان را در یک جایگی با رهبریت قشون‌های سرحدی همه جانبه دستگیری می نماییم و کوشش می کنیم که برای یتیمان همه شرایط ها، همه اون چیزی که از ما وابستگی دارد با پورگی فراهم نماییم. مؤسسه تعلیمی این درگاه با تمام شرایط امروزه، معلمان با تجربه، خوابگاه، آشخانه با 3 وقت خوراکی گرم، ورزش، شهرچه ورزشی، در عموم تمام شرایط هم مجهز گردانده شده است. زنان، مادران قشون‌های سرحدی، کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان کوشش به خرج می‌دهیم که سهم خود را در تعلیم و تربیت نسل نورس امروزه درگاه تعلیمی گیمنازیای حربی گذاریم. آشخانه برهوای مؤسسه تعلیمی حربی که برای 130 نفر پیش بینی گردیده است جوابگو به طلبات زمان می باشد. اطراف گیمنازیای حربی وارثان کوروش کبیر با نهال‌های همیشه سبز و گل و بوته‌های گوناگون آرا داده شده است و با مقصد جلب خوانندگان به سالمگردانی و آب و تاب بدن میدانچه ورزشی با شرایط خوب ساخته شده است. در نزد گیمنازیا همچنین با مقصد تامین خوانندگان با محصولات تر و تازه گرمخانه بنیاد کرده شده است که از آن به طور واسع استفاده برده می شود. پرزیدنت مملکت سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان پس از شناسایی پوره با شرایط تعلیم و تربیت نسل نورس در گیمنازیا با صفت کارهای انجام شده بهای بلند داده با مسئولین جهت استفاده پرثمر از امکانات مهیا گردیده و تعلیم و تربیت خوانندگان در روحیه وطن دوستی و خویشتن شناسی دستور و هدایت‌های سودمند دادند.